السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دوستان و برادران عزیز گرامی قدر، الله سبحانه و تعالی هر کدیم و شما را نگهبان باشه. برای انسانانی که یعنی صفت منافقی دارن و برای انسانانی که قرضی دارن، قرض میپرسن و قرض واوری می نمیگردانن، اکثریتشون یعنی بعد انسانایی هستن که خالص بنده خالص خدا، مخلص خدا هستن، بنده هستن که الله را یک تا پرستش میکنن، در عبادت الله هن. حتی اونها را ببخشی هم ضرر نمیکنی، اما فایده میکنی. بسیاری برادر هستن الحمدلله، برادر مسلمان خوب هستن. خیلی برادرها یعنی برای اونها حتی جان تا بتی نجال که گفتی گپا. اما بعضی برادر هستن ظاهرا خچون نشون میده در بین جامعه، در اصل صفت منافق دارن، در بر منافقی صفت دارن. يعني حديث رسول الله صلى الله عليه وسلم اسمه آية المنافق ثلاثة يعني نشونه منافق سيتو هست. إذا حدث كذب، هر وقت که سخنرانی میکنه گپ میزنه، در سخنرانیش در گپ زنیش بسیار دروغه. یعنی انسان که که فهمش خوب باشه فکر میفهمه که انسان دروغ گفته است، نه که مجبور چه حرکت میکنه که در جامعه شیرین کنه دروغ میگه. و اذا وعد اخلف، وقتی که وعده داد خلاف وعده خود کرد. و اذا اؤتمن خانه، یعنی امانتی را خیانت کرد. این گونه انسان ها چی هستن؟ منافق هستن. الله چی میگه در قرآن؟ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. یعنی بسیاری ها یعنی مردم خودمون عموما یعنی قرض طلب میکنن، در حالت قرض طلب کردن دست بوسه میکنن، طوری سر بوسه میکنن تا اینکه قرضش بتی. بعد از آنی که قرض ابرد طلب میکنی، حتی پایش رو بوسه که قرض نمیته و جویش میشه گفتی که میگه زیبت کردی با همی اکمی بخشن به سخانی بیزیم، میگه قطعا این پل چیدی پلم نیست، میگه پلم نکی نباشه بر بگردان. یعنی برای قصه ایستوری خود من گفته استم. عموما جامعه بسیاری برادرها زنگ میزنن مراجعت میگن که فلانی انسان فلانی حاجی قرض داره، چخل کنه ما دستی هوا بگیریم. میگم برادر عزیز خیلی حاجی ها بسیارن اخدم قرضی دار نمیتن پولا را. بسیاری هاش میگه فقط دلیل دارم چکو کنیم. میگم برای نزایولینی بنویسین، از همه خوبش بهترش مراجعت کنیم و پول تا بگردنا بته. از همه خوبی بهترش به جنگ جنجال بوریم بگردنا. اکثریت مردم گوز پول میسپرن، چک کرده در میگذارن اصلا کو چکش. یک دیم یعنی همون انسان که قرضدار هستین، مردم احمق میکنین، فریب میکنین، روز تانا میگذارونین بفند فریب و قرضداری پول شرایط دارین که قرض تانا بتین نکی نمیتین. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم جنازه انسان قرضی دار نخون. فکر کنید که انسانی که قرضی دار باشه تا زمانی که قرض او را نسپارن در قبرستان در عذاب گرفتار است. یکم. دوم، انسانی که قرضدار باشه در دنیا قرض که نده، در آخرت چیکار میکنه؟ اگر ثواب اعمال خوب داشته باشه برای برادری که او قرضداری، برای او ثواب تمیتی. اگر که ثواب تیار شد از گناهان او بالای تو یعنی پرلیوت میکنن، گناه او را در بالای تو میمونه تا اینکه تو برای گناه او تو در آخرت عذاب بکشی. با همون خاطر ملک مال دنیا را سخت نقبین. قرض گرفتن در حالتی که نیازمند بدین، کمک در کار بد بر شما یاردمتون کردن، واوریم بر بگردانین. بسیاری وقت میگم که یعنی در این حدیث بسیار تکرار کردگیم، نه که مردم همین را درک نمیکنن. و چی خاطر؟ به خاطر که نمیبینن همین چیزا. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودن که اتقوا قهر الرجال، یعنی شما بترسین از غضب مرد غضبناک شده همه کارا میکنه. یعنی بسیار چند کسو زنگ میزنن در این روزها، بسیار انسان ها زنگ میزنن که یک از قرضدار بود مثلا که به قتلش رسوندن، کشتنش. بچه تاجیک از سبب قرضدارش پولش ندادن کشتنش. از همون خاطر میگم که وقتی که انسان غضبناک شد، مثلا گفتش این روز میتونم پگا دیدم قرض میکنه، در حالت غضبناکش میتونه که گفتی اب کارت بگیره، گفتی اب دویخی گوشت بزنه، گفتی اب ای دینو بگذاری. از همون خاطر فکر اختنه که بعد وقتی قرضدار فکر پدر مادر تا که سبب بیت شده و بیچاره غمگین میشه و
در غم گرفتار میشه و فرزندایت صغیره میمونه، یتیم میمونه دستی و گفتی زنت میمونن، عذاب و مشقت گرفتار میشه. با اون خاطر یعنی مرد چیدین قرض کردین گردن خم کن با گردن بالا کنین قرض بتین. تنی قرض گرفتی فراموش کرده و انسان دستش اون کار نمیوه، مثل ظلم بالای میکنین این روزا رو فراموش کنین. انسان که غضبناک شد قهرش کرد همه کار میکنه. بعد بسیاری مردم ما یک فعل بی معنی دارن که از مادر دشنام میکنن یا که زور تا لبوی کسته بیار نعوذ بالله فلان میکنن. همین گپ چپا را مقصد که نکنین و نگین. برای انسان برای مادر خودش لبوی کار میکنه. وقتی مادرش دشنام کردی در کارش قورت زنده با زنده میکنه، گورد میکنه. از همون خاطر مادران گفتی گپا گفتی سخنای برادرها که ما میتسیبتای مادر چیزی است که الله سبحانه و تعالی بعد از عبادت خودش گذاشته است. پدر مادر واعبد الله ولا تشركوا به شیء و بالوالدین احسانا، یعنی پروردگار عبادت که پرستش بکن با او شرک نیار و نیکوکار باش نسبت پدر و مادر. ببینید که الله سبحانه و تعالی بعد از عبادت خود نیکوکاری با پدر و مادر مانده است. با اون خاطر برادران عزیز گرامی قدر کدام قرض دارین ندارین شرایط بگه برادر عزیز حدی اقل گفتی که با 100,000 هم باشه 200,000 هم باشه بیزار 1 میلیون هم باشه 5,000 10,000 15,000 هم خطی قرض رو کم کم کرده میگیرین. اونه که یگان سوم نمیتین انسان عصبش خراب میکنین که این روز میتون پگم میتون من فلان انسان قرضدار بود باید بتایی دیگه و دیگه و دیگه رو تانسیون نکنین قرض با بریم گردونین که رنگی برادران توجه که بعضی ایشیش میکشه سبب که غضبشون میکنه قهرشون میکنه همون با همون بیماری گرفتار نشین. یعنی بسیاری همون مشاهده همین حاله ها شده هستیم که در حالت رزبار کرد خطی میگیره میزنه و که بسیاری خطی میپرونه دیگه و دیگه در همین بیماری دچار نشیم. از سبب ما شده پدر مادر در رنج عذاب و مشقت گرفتار نشون. خب در امان الله باشین، با دعا باشین، نمازار در وقتش بخونین تا اینکه الله سبحانه و تعالی از همه مشکل ها ما و شما رو بیرون کنه. الله فرموده است که ومن یتق الله یجعل له مخرجا. هر انسانی که تقوا میکنه، هر انسانی که پرهیز میکنه، هر انسانی که الله را پرستش میکنه الله او را از تمام مشکل ها بیرون میکنه. از همون خاطر برادران عزیز فقط انسان چیکار کنه؟ باید تکیه به الله سبحانه و تعالی کنه. الله فرموده است ومن یتوکل علی الله فهو حسبه. هر انسانی که تکیه به الله میکنه برای بسنده است. تمام تکیه به الله سبحانه و تعالی، نماز در وقتش خوندن، از پدر مادر دعای نیک طلب کردن و بعد تمام همه مشکل ها انشاءالله که حل میشه. در حق ما را نیز دعا گو باشین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.